به یک نکته کوتاه می‌خواستم اشاره کنم که البته در موردش توییت زدیم و صحبت کردیم، ولی خب گفتیم در لایو امشب یوتیوب هم در موردش صحبت کنیم. ببینید دوستان، هر زمانی که می‌بینید در با تنش‌های منطقه‌ای روی بازار ایران تأثیر میذاره، هزینه صرف شده از جیب جمهوری اسلامی توسط مردم به خزانه دولت برمیگرده. شما دقت کنید، دلار بالا رفت، بورس خونین شد، خیلی از مردم ضرر کردن و دوباره بعد از یکی دو هفته خواهیم دیدش که همه چیز نرمال میشه. یعنی در این موج‌ها و تنش‌هایی که توسط خود دولت ایجاد میشه باعث میشه که اون بودجه‌ای که برای مسائل مختلف مثل مسائل فلسطین، مسائلی که حالا به هر صورت نیاز دارن، به واسطه ایجاد بحران در این بحران کاسبی کنن و دولت جمهوری اسلامی هم رگ خواب مردم رو یاد گرفته و با ایجاد بحران و تنش و سناریوهای هماهنگ شده، مثلا با اسرائیل که میگوید نوبت ایران هست بهش حمله کنیم، سریعا قیمت کالای اساسی مواد دلار ماشین بالا میره و اینها باعث میشه که مردم هم طبق معمول هجوم ببرن برای خرید دلار و طلا و بعد از 2-3 هفته دوباره برمیگرده به حالت ثابت. الان هم دقت کنید دوباره بعد از اینکه دلار صعودی شد باز خواهد گشت دوباره به زیر 50,000 تومان و 49,000 تومان باز خواهد گشتش و این یک سناریویی هستش که جیب مردم رو با این بازی‌های سیاسی میزنن، یعنی با ایجاد یک بحران، نه اینکه فقط در ایران باشه، در اکثر نقاط جهان هستش. ولی خب مردم ایران به واسطه اینکه جمهوری اسلامی طی 43 سال اکثرا دلال کرده و عادت کردن به پول مفت درآوردن، خیلی ها تلاش میکنن به واسطه این نوسان ها پول در بیارن و متاسفانه نهایتا جمهوری اسلامی از پول خود مردم برای سرکوب مردم استفاده میکنه و هر چقدر هم امثال ما فریاد بزنیم که در این صفهای خرید دلار، خرید ماشین، ثبت نام ماشین یا به هر صورت پیش خرید چیزهایی که دولت اعلام میکنه نروید، به هر صورت کسی گوشش بدهکار نیست. نکته کوتاهی بود که می‌خواستم بگم. به هر صورت هر وقت که دیدین بورس بالا پایین شد، دلار داره بالا پایین میشه، دولت قراره جیب شما رو بزنه. وضعیت جمهوری اسلامی به مراتب نسبت به گذشته به ثبات رسیده، جریان‌ها در بازی‌های خاورمیانه تغییر کرده و جمهوری اسلامی عملاً در حال تغییر ماهیت دادن هستش و نیاز به ثبات داره. برای همین هستش که با عربستان، مصر، غرب و حتی امریکا مذاکره کردش و البته لابی هایی هستن در اسرائیل تلاش میکنن که این جو رو متشنج کنن، ولی الگوریتم اصلی به حال نظام سلطه جهانی که در سند 2030 هستش، وقتی مطالعه کنی، وقتی طی 10 سال این برنامه ها رو مرور کنی، متوجه میشین الان جمهوری اسلامی نیاز به ثبات داره، نیاز به آرامش داره و مطمئناً طی چند وقت آینده با ایجاد یک بحران مشروعی تلاش میکنه که یک مقدار بازی رو عوض کنه و حمایت مقداری از مردم رو به خودش جلب کنه. حالا میتونه با انتخابات باشه، میتونه با اعلام مرگ خامنه‌ای باشه، با اعلام استعفاش باشه. به هر صورت یک اتفاقی باید رخ بده که در این اتفاق بتواند یک مقدار مردم رو به سمت خودش جلب کنه، چون به هر صورت برای تغییر ماهیت دادن و به هر صورت رفتن به سمت رفراندوم قانون اساسی و حذف ولایت فقیه، اینها نیاز به یک ثباتی دارن. چرا میگویم حذف ولایت فقیه یا تغییر قانون اساسی؟ چون به این منوال سیستم فاسد و فشل و عملاً چندین پارچه جمهوری اسلامی نمیتونه دوام بیاره و گلوبالیسم جهانی برای اینکه بتونه اهداف خودش رو جلو ببره نیاز داره که این نظام رو سر و سامان بده. همینطور که در زمان احمدشاه قاجار به حال ایران به روسیه باج میداد، به انگلستان باج میداد، ولی انقدر مدیریت کشور فشل شده بود، انقدر سیستم فاسد شده بود که کار جلو نمیرفت. برای همین انگلیس‌ها رضاخان رو آوردن، ازش حمایت کردن. همزمان در ترکیه هم یکی مثل آتاتورک رو آوردن بعد از جنگ جهانی به هر صورت اول و دیدیم که روال عوض شد و رفت. مثلا ایران و ترکیه رفتن به سمت مدرن سازی، مثل ترکیه که به هر صورت تازه تأسیس بود رفت به سمت مدرن سازی و خب یک منافعی برای ایران داشت، ولی خب اکثریت اون منافع حالا بر اساس تاریخ‌هایی که هست می‌بینیم که برای کشورهای غربی و ابرقدرت‌ها بوده. امروز هم همین وضعیت مشابه آخر قاجار رو داریم و آخر قاجار هم
اگر انگلیس‌ها ورود نمی‌کردن شاید می‌رفتیم به سمت یک دموکراسی یا همون مشروطه موفق می‌شد، ولی خب با آوردن رضاخان و دیکتاتوری که ایجاد شد در داخل ایران عملاً بازی انگلستان در ایران حفظ شد. الان هم که بازی تغییر می‌کنه هیچ دولت غربی و گلوبالیسم جهانی اجازه تغییرات کلی در داخل ایران رو نمیدهد، برای اینکه منافعش در خطر میفته. برای همین میبینیم که تمام کشورها مثلا فرانسه، آلمان، انگلستان، امریکا میان اعلام میکنن که ما مدرکی نداریم دال بر این که جمهوری اسلامی دخالت کرده باشه در غزه. دقیقاً همون اتفاقی که در سناریوی آرامکو افتاد که حالا در یک بحث مجزا بهش خواهیم پرداخت، یعنی آرامکو و غزه عملا در راستای منافع گلوبالیسم جهانی بود. برای همین اسیر این نوسانات بازار نشید، جیب دولت و خزانه دولت رو به واسطه این خرید و فروش‌ها تامین نکنید. وضعیت طوری نیست که دوباره دلار بالا بره. نهایتا دلار طی یک دوره 6 ماهه بین 42 تا 44 هزار تومان ثابت خواهد ماند. نه به اینکه به خاطر اینکه ثبات اقتصادی داشته باشیم، خیر، به خاطر اینکه وضعیت عرضه و تقاضای دلار با هم جور در نخواهد اومد و انقدر هزینه کالاهای اساسی گران خواهد شد و واردات به داخل ایران بسیار محدود و توسط خود گروه‌ها انجام میشه و این بر صورت سیستم میبایست بتونه تو یک نرخ ثابت، عین مثلا امارات، نرخ ثابتی دلار رو حفظ کنه. ولی خب اینها زمان بندی داره و دیدیم که تا قبل از اینکه اتفاقات غزه بیفته دلار چندین ماه ثابت بود و دوباره برخواهد گشتش، حالا به همون کانال 48 49 که هست، ولی در دراز مدت دلار بین 42 تا 44 هزار تومان نوسان میکنه. ولی خب با این نوسان گیری ها میتوانن هزینه های مختلف خودشون رو از جیب ملت به راحتی به قول معروف در بیارن، به جایی که بیان دست تو جیب مردم کنن، به راحتی با یک نوسان مردم رو جو زده میکنن. حالا اونایی که دلار دارن بر صورت حفظ میکنن، اونایی که ندارن میرن میخرن و به هر حال با این نوسانگیری باعث میشه که مثلا 6 میلیارد دلاری که پول رفت قطر و قطریان جای دیگه هزینه کردن رو این گونه از جیب ملت در بیارن. به هر صورت حواسمون باشه نظم نوین یک دولت جهانی داره و تمام دولت‌ها ما هم هماهنگ هستن و در راستای یک الگوریتم حرکت میکنن. نقش‌ها باید متفاوت باشه، چپ و راستا باید فرق کنه که این بازی جلو بره. دقیقاً این یک فیلم سینمایی که نیاز به بازیگر بد و بازیگر خوب داره. به هر صورت این سناریو جلو خواهد رفتش تا برسیم به اون 2050 که برای ما ترسیم کردن که کنترل کامل بر موجودیت، روح و روان و غذای انسان به طور کامل به دست بیاد. به هر صورت از 2020 تا به امروز اتفاقات زیادی رقم خورده، می‌بینیم از وقایع طبیعی، پاندمی‌ها، جنگ‌ها و سیلاب‌هایی که هر روز داره رخ میده و تو اینها یک مراحل فاز ابتدایی هستن. فاز بعدی در 2030 شروع میشه تا برسیم به سال 2050. برای همین زیادی در خم این نباشین که فلان گروه و فلان حزب دارن حرف خوب میزنن. نه، ترامپ و بایدن عملا یک فرمان رو جلو میبرن با نقش‌های مختلف و بازی‌های مختلف، همینطور که در داخل ایران خاتمی، احمدی نژاد به هر صورت مجبورن یه وظیفه رو جلو برن. ولی خب وقتی که روی کار میان برای اینکه بتونن به هر صورت اون فرامینی که بهشون دادن اجرا کنن، بازی‌های مختلفی میکنن و نظام سلطه جهانی به اینا بهشون اجازه میده تا حدی که در محدوده الگوریتم باشن به هر صورت حکومت کنن. حالا رئیسی باشه، احمدی نژاد باشه، فرمانهای نظام سلطه جهانی جلو برود، فرق نمیکنن. گور پدر مردم ایران زمان مثلا خاتمی و روحانی قشر متوسط مقداری رشد میکنه، تا میاد رشد میکنه میزنن، احمدی نژاد میاد. دقیقاً سناریوی تکرار مکررات هستش و این بازیایی هستش که باید بهش دقت کنیم. برای همین دوستان پرسیدن در مورد دلار مطمئنا نزولی خواهد شد اگر دیگه بر اساس سیاست اتفاق خاصی نیفته و جنگ که به حال 1% هستش رخ نده، دلار نزولی خواهد شد و این یک به حال دزدی دولت از جیب مردم بود.